بر شما. امیدوارم حالتون عالی باشه. کامران هستم از بخش تکنیکال جریان، در خدمت شما هستم با یه ویدیوی دیگه. دوستان خدمتتون عرض کنم که خلاصه سریع میگم که امروز کریپتو رو هم رصد میکنیم. همین امروز من این هفته همین یه ویدیو رو دارم، پس تا آخرش با من همراه باشید. و اینکه لایک یادتون نره. سریع میریم تو کارش، ببینیم وضعیت دلار آمریکا تو چه وضعیه. همینجور که هفته قبل پیش بینی میکردیم، دلار وقتی به اینجا رسید عملا گیر کرد و ما انتظار یه بازی رنجی رو تو این محدوده ازش داشتیم که هیچ به سمت بالا اصلا حرکت نکرد. همینجا تو همین محدوده پایین برای یه هفته رو رنج زد. و حالا چیزی که ما داریم ازش میبینیم این که داره تغییر گارد میده و این گارد رو میتونه به سمت صعود برای مدتی ادامه بده، یعنی اینکه دلار تقویت بشه. اما اینکه آیا نشانش وجود دارد یا نه تو تایم پایین، نشانه های صعود ضعیف هستن. یعنی چیزی که من میبینم قدرت صعود هم ضعیف است، ولی خب نزول بعضی اوقات با کندل های بزرگ و پرقدرتی همراه بوده، میبینیم که قدرت نزول بیشتره. پس با توجه به این موضوع ما باید اگر صعودی هم شکل بگیره باید ببینیم که این صعود تا کجا ادامه پیدا میکنه. آیا میتونه این بازه رنج رو به سمت بالا بشکنه یا نه. حالا فعلا این خط رو روی عدد 104.67 در نظر داشته باشید. ما رنج رو کمتر میکنیم، رنج رو میاریم توی این محدوده. اول ببینیم که این رنج به کدوم سمت میشکنه. پس تا این رنج نشکسته سعی کنید جهتگیری سویری خاصی نداشته باشیم. حالا ممکنه بالا رو هانت کنه بعد دوره برگرده بیاد و پایین بشکنه، یا پایین رو هانت کنه برگرده به سمت بالا. این رو هم مد نظر داشته باشیم. اما با شکست رنج میتونیم در اون جهت معامله بکنیم. پس الان این اگر خط وسط رنج اصلیمون باشه، رنج اصلیمون میشه از نوک این شادو. خب مرسی. میریم سریع سراغ یورو، ببینیم یورو چه اتفاقی براش افتاده. یورو هم تقریبا توی بازه رنجی که براتون کشیدم تو کانال تلگرام گذاشتم، تو همون بازه داره بازی میکنه و میتونیم با صعود شاخص انتظار اصلاح بیشتر یورو رو تا اینجا داشته باشیم، ولی باز هم همون حوزه رنج خودش رو ادامه میده و اتفاق خاصی براش نمیفته. همینجور که میبینیم کندل ها فعلا ضعیف هستن و بازار جهت نداره. پس ما یورو رو هم مثل شاخص توی بازی رنج دنبال میکنیم. بعد از یورو یه سر به پوند بزنیم ببینیم پوند وضعیت بهتری داره. پوند از لحاظ بایرها وضعیت بهتری داره، یعنی که بایرهاش قوی‌تر عمل کردن و احتمال حرکت به سمت بالاش بیشتر از یوروه. پس میتونیم بگیم که پوند هم توی یه رنجی هست، اما احتمال شکست رنج به سمت بالا بیشتره. ممکنه بیاد این نقدینگی‌های زیر این لوا و این لوا را برداره و بعد حرکت کنه به سمت بالا. این محتمله، اما فعلا نشونه براش نیست و گارد صعوده. یعنی پوند انگلیس میخواد یه گارد صعودی رو گرفته و به نظر میرسه میتونه تقویت بشه. اما سناریوی نزول هم داریم، کامران همیشه سناریوی دیگر رو داریم بچه‌ها، و اینکه کی میتونیم بهش وزن بیشتری بدیم. خب زمانی که این رنج رو به سمت پایین بشکنه، پرقدرت از این خط 1.29 تقریبا 29 عبور کنه به سمت پایین، میگیم که آقا احتمال نزول بیشتر شدش. بعد از پوند بریم سراغ بیت کوین. بیت کوینی که چند هفته است اذیت کرده و اگر تو کانال تلگرامی ما رو دنبال کرده باشید، اینجا که اینهای ساخت من پیام گذاشتم که آقا
این ریزشی که داره اتفاق میفته اگه بتونیم یه های دیگه بزنیم احتمال صعودمون بیشتر میشه و همونجا که میبینیم اینجا با این حمله‌ای که انجام داد نتونست، اما اومد نقدینگی بیشتری رو برداشت، حالا تونسته یه های دیگه بزنه. وقتی این های دیگه رو زد عملا فروشنده ها ضعیف شدن. میبینید عملا فروشنده ها ضعیف شدن. پس ما میتونیم بگیم که اینجا فروشنده داره ضعیف عمل میکنه، به خریدار داره خوب عمل میکنه و بیت کوین فعلا گارد صعودی داره. آیا میتونه بریزه؟ آره میتونه بریزه. برای ریختنش باید چیکار کنه؟ برای ریختنش به نظرم میاد یه بار دیگه نقدینگی اینجا رو برمیداره به سمت بالا، یه حرکتی میکنه. اون وقت هم اگر ضعیف باشه و نتونه حرکت کنه عملا دیگه شروع میکنه به ریزش زیر این بیس و این بیس دست بره. خب دیگه واقعا سخت میشه، چون یه حجم عظیمی از معاملات رو اینجا تو این محدوده ها انجام شده و امیدواریم طی زمان این قدرت نزولی که داشته از بین بره و ما بتونیم یه موج صعودی رو حداقل تا محدوده های 89 تا 90 داشته باشیم. من تایم بالا اصلا تکنیکالی نمیبینم قضیه رو. برای اینکه بخواین تایم بالاتر تحلیل کنیم نیاز به مؤلفه های زیادی هستش. لطفاً اون مؤلفه ها را از بخش های دیگه جریان پیگیر باشید. بخش ریسک هستش، بخش اقتصاد کلان هستش، خود جناب استاد رجبی هست لایو میذاره، لطفاً تو اون بخش ها پیگیری بفرمایید. خیلی ممنون. پس ما بیت کوین رو هم سناریو اصلیمون شد صعود فعلا به سمت محدوده، در اصل محدوده این محدوده است، یعنی محدوده مد نظرمون اینجاست. اینجا رو عبور کنیم میتونیم بگیم که تا 92 هم میتونیم بالا بریم، اما فعلا محدوده اصلیمون 87. پس قیمت اگه بتونه پرقدرت محدوده 87 رو ازش عبور کنه میتونه در ادامه خودش تا 92 هم برسونه. سناریوی بعدیمون چیه؟ سناریوی بعدیمون اینه که قیمت برگرده زیر 80 و 80 رو از مقاومت روانی 80 رو از دست بده و اون وقت احتمال ریزش تا محدوده 70 رو هم داره. بعد از بیت کوین من میرم سراغ اتریوم، چون هنوز اتریوم مونده و داستانهای پشتش. اتریوم تو تایم فریم بالا باید یه نگاهی بهش بکنیم. بعد از اینکه این لو رو از دست داد، یعنی قیمت اینجا اومد یه شادو خیلی بزرگی زد و برگشت قیمت زیرش، دیگه این که از دست رفت گفتیم که بله هر پول بکی به سمت بالا ریزش به سمت پایینه. چرا؟ چون این سفارشات وایرهایی که اینجا فعال شدن وقتی ناامید میشن از خریدشون تو هر بالا زدنی تصفیه انجام میدن و الان برای اینکه ما بتونیم بگیم که این ریزش تموم شده و ما میخوایم صعود کنیم، لااقل باید صبر کنیم. بزنین این محدوده، خب این اون دفعه رسم کردم حواسم نبودش، این محدوده رو رد کنیم به سمت بالا. یعنی برای اینکه حرکت امن‌تری داشته باشید و خرید امن‌تری داشته باشید، قیمت اومد بالای 2300 400 راحت میتونید معاملاتتون رو در جهت بای انجام بدید. اما فعلا زیر بیسه و اینکه مشخصه اگر بیت کوین بریزه، بله اگر بیت کوین بریزه اتریوم خیلی قوی تر میریزه. یعنی میدونیم که اتریوم در حال حاضر ضعیفتر از بیت کوینه. پس اگر بیت کوین شروع کنه به ریزش، اتریوم قوی تر میریزه و درصد بیشتری رو احتمالا میریزه. اما اگر بیت کوین صعود کنه، اتریوم هم ممکنه فرصتی ایجاد بشه براش بتونه خودش رو بالای این بیس برسونه. اما همونجور که گفتم تو تایم فریم بالاتر این بیس الان خیلی مهم هستش برای اتریوم. عبور از اش میتونه ادامه صعود رو داشته باشیم، اما ریزش ازش هم بسیار محتمله. حالا بریم ببینیم نقطه امیدواری تو تایم پایین برای اتریوم وجود دارد یا نه. همینجور که میدونیم این بیس خیلی قوی عمل کرد و چند بار قیمت رو نگه داشت و حرکات خوبی ازش داشتیم. اما حالا که سواب شده و به سمت پایین رفته، تمام اون سفارشات برگردونده میشه به مارکت
و قیمت باید ببینیم این محدوده خریدار پیدا میکنه که بتونه خودش رو به سمت بالا بکشونه یا اینکه نه قیمت اتریوم میریزه. چیزی که توی این دوتا موج ریزشی من دارم میبینم اینه که فروشنده ها دارن ضعیف میشن، یعنی میل به فروش توی مارکت رو اتریوم داره کم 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 میشه. یعنی نگاه کنید این ریزش رو نگاه کنید، این فروش رو نگاه کنید تا این فروش ها رو و هر چی جلوتر میریم فروش انگار قدرتش کمتر میشه. اما اگر کل مارکت بریزه قطعا اتریوم هم مجدد اونایی که خریدار بودن میترسن و فروشنده خواهند شد. پس برای معاملات اتریوم حداقل باید این اعداد رو پس بگیریم، یعنی ما بالای 2000 برگردیم. اما برای معاملات لانگش، اما برای اینکه اینجا هم بگیم بریم شورتش کنیم نه، جای خوبی برای شورت نیست. پس عملا ما باید چشممون به بیت کوین باشه. خب بعد از اینکه اتریوم هم گفتم قطعا اتر به بیت رو هم حالا میگم براتون در ادامه، اما اون هم وضعیت خوبی نباید داشته باشه چون اینجور که ارزیابی کردیم اتریوم ضعیفتر از بیت کوینه. بریم سراغ طلا، ببینیم طلا چه اتفاقی براش افتاده. ببینید طلا رو تو کانال تلگرام عرض کردم خدمتتون، گفتم این الگو تو تایم بالاتر، منظورم تو تایم روزانه است. ببینید میتونه تشکیل الگوی وایکوف بده. حالا الگوی وایکوف چی میگه؟ میگه که اینجا من میام یه رنج رو میسازم، بعد میام بالا نقدینگی بالای رنج رو برمیدارم، بعد دوباره مجدد برمیگردم داخل رنج و اینجا یک کمی وقت تلف میکنم، بعد میشکنم به سمت پایین و تغییر روند ایجاد میکنم، یعنی چنج آف کاراکتر رو تایید میدم و میریزم. اما اینکه اینجا این اتفاق میفته یا نه فعلا نشونه براش نیست، ما فقط در حد اینکه گفتیم ببینیمش. حالا نشانه هاش رو براتون عرض میکنم خدمتتون که شما حواستون باشه. البته خودم تو کانال تلگرام بهتون چیزی ببینم حتما آپدیت میکنم. اما خارج از این که ما اصلا الگوها رو کار نمی‌کنیم و من با الگو کار نمی‌کنم، الگو رو قبول ندارم. حالا چرا گفتم وایکوف؟ چون وایکوف تقریبا هممون میشناسیمش که زبون مشترک پیدا کنیم. اما چیزی که برای ما مهمه چیه؟ چیزی که برای ما مهمه این رنجیه که اینجا ساخته شد. وقتی یک رنج ساخته میشه و اون رنج از پایین هانت میشه، اصطلاحاً هانت ها، حالا چیزی که به اسم هانت وجود نداره، یعنی میاد زیرش نقدینگی زیرش رو برمی‌داره و برمیگرده و موفق میشه خریدار اون رنج رو پرقدرت به سمت بالا بشکنه. اگر صعود ادامه پیدا کنه و اینجا خریدار حضور پیدا کنه، این خریدارها باهاش همراه میشن و فروش نمیزنن و قیمت به سمت بالاتر حرکت میکنه. اما اگر اینجا خریدار جدید پیدا نشه و ببینند که قیمت داره برمیگرده، نشانه های برگشت قیمت ظاهر بشه، این خریداران حواسشون هست، گرگ بازارن و این خریداران مخصوصا میبینن که اینجوری اوضاع داره خراب میشه و سودشون رو دارن از دست میدن، همه با هم سل میزنن. این میشه که اصلا الگوی وایکوف تشکیل میشه. پس حالا برای اینکه نشانه های تاییدش زیاد بشه چیه؟ ما این ریزش که اتفاق افتاده ریزش ضعیفیه، نشانه تصفیه خاصی نداره. بعد اگر این بشکنه به سمت پایین ما حرکت کنیم و بیایم مجدد داخل این رنج، احتمالا اینجا کم کم دیگه امیدهای بای از بین میره و اگر قیمت زیر این بیسه بره دیگه حالا به سمت بالا حرکت نخواهد کرد. پس حالا برای اینکه معاملات در تایم پایینمون رو مدیریت کنیم چیکار کنیم؟ ببین بهترین کار اینه که اصلا معامله تایم پایین نداشته باشید روی این جفت ارز، یعنی رو طلا معامله تایم پایین نکنید در حال حاضر. اما من میگم خیلی هم ریسک پذیر باشیم، باید تا زمانی که این خط رونده صعودی حفظ میشه معاملاتمون رو انجام بدیم. اگر این خط بشکنه دیگه اصلا معاملات نه بای نه سل قابلیت انجام داره،
باید وایسیم تا وضعیت یک کمی شفافتر بشه. دقیقاً بعد از شکست این خط است که ما توی بلا تکلیفی قرار میگیریم و نمیتونیم به سناریوهامون وزندهی درستی رو انجام بدیم. فعلا چارت صعودیه و قیمت داره به سمت صعود حرکت میکنه. حالا بچه‌ها من به این میگم خط روند، این خطی که من کشیدم نمیگم خط روند درست اینه، من نمیگم اصلا اون خط روندی که شما بلدید اینه، من اصلا با خط کار نمیکنم، فقط این که من این خطی که کشیدم مد نظر خودم هستش و اون خط که من کشیدم اون خط روندی که همه باهاش کار میکنن، یعنی میان کف ها رو به کف وصل میکنن، میبینید که نیست. خیلی ممنون از اینکه میدونید که منظور من چیه. یه مدتی که با هم راه بریم ادبیات همدیگه رو پیدا میکنیم و من هم کم کم متوجه میشم که شما تو کامنت ها از من چه انتظاری دارید و چی میخواید و چجوری میتونم کمکتون. خیلی ممنون. اینم از طلا. پس طلا اوضاعش خرابه. الازه خراب نه اینکه بخواد بریزه، نه، منظورم اینه که خطرناکه برای معاملات تایم پایین. بچه‌ها ما تعامل معاملاتمون اصلا تایم بالا نیست، تکنیکالی هستیم. ما تکنیکال تایم بالا جواب نمیده. اگر دنبال معاملات تایم بالا هستید باید به بخش‌های دیگه جریان مثل ماکرو، مثل ریسک و خود استاد رجبی مراجعه بفرمایید. اینو ما انتظار داشتیم از اینجا یه نقدینگی رو برداره به سمت بالا حرکت کنه، نقدینگی رو برداشت ولی حرکتی نکرد. یعنی نشون داد که اصلا مارکت تمایل به خرید اتریوم نداره. پس ما همونجوری که پیش بینی کرده بودیم یعنی حدس زده بودیم، البته واضح بود حدسمون، چون اتریوم خیلی ضعیفتر از بیت کوین عمل کرده بود. فعلا این هم به سمت پایین داره حرکت میکنه و فعلا قصد صعود نداره و چیزی که از صعود دیده نمیشه. اگر قرار به صعود باشه من ترجیح میدم یک لو جدید ثبت بشه، پرقدرت، یک کندل، دو تا کندل قوی به سمت بالا بزنه، بعد بگم که بله میشه حالا امیدوار بود این مثلا یه 2-3%، 5%، 10% بهتر عمل بکنه. در غیر این صورت این هم خبری نیستش. دمتون گرم که تا اینجا با من بودید، وقت گذاشتید، خیلی مشتی هستید. کامنتاتون رو میخونم، دوستتون دارم قلبی. لایک فراموش نشه. دمتون گرم. خدا نگهدار.